بله. سلام طلعت خانم، حالت خوبه؟ سلام میرسونم طلعت خانم. شما سلام برسون. چه خبر؟ تونسته اعظم جون رو راضی کنی؟ فرق دارد نگران باشه، من که پسره رو ندیدم، ولی ایشالله که نیست. اما اگه معتاد بود چی؟ دختر میخوای شوبر بده؟ طلعت خانم سیب زمینی که نمیخوای بخری؟ راهش همونیست که گفتم، یه هفته باش بری به دستتون میاده کار هست یا نه. مادرم حالا ببینم چی کار میتونم واسهتون بکنم. یه امیر حسینی ما برای غریبه ها امیر حسین خانی اوسیا هستن، باز پرس اداره آگاهی، ولی برای خودیا دریق از یک قدم. طلعت خانم باشه، من همکارشو میفرستم اداره آگاهی پرسجو کنه، اگه پسر پرونده داشته باشه تحتشو در میاره. بله فردا هستم، قدمتون به چشم، خوشحال میشم. نه خواهش میکنم، زحمتی نیست، تا قسمت چی باشه. خداحافظ شما. مادر من شما دست بردار نیست. آخه به مار چه ربطی داره که تو کار زندگی مردم دخل کنی؟ چه عیبی داره بامون مشورت کنم؟ یعنی چه مشورت؟ بله ولی خانم جون ببخشیم دا این کار رو بهش میدم فضولی. خوبه خوبه، هرچی که هست تو خودت هزار جور فضولی و دخالت تو زندگی مردم میکنی تا بتونی مقصر گیر بندازی. خانم جون چه ربطی داره؟ من کارم اینه، شغلم اینه، من اصلا وظیفه دارم، چه ربطی داره بازیگو شده خاله تو شما؟ اگه این دختر اسیری شوبری معتاد شد چی؟ برای عروسی ها طرف اینو میبرن آزمایش اعتیاد بدن ببینن معتادن معتاد نیستن. شما نگران نباش خانم جون، این همه مردی که معتاد زاب در اومدن آزمایش دادن دیگه، پس آدم باید خودش پی کار خودش باشد. چه مرضی است که آدم کورمال کورمال یه راهی رو بدرد بعد کاسه چکونم چکونم دستش بکنه؟ شما رو خانم جونا میگن کاسه از آشتاق تر آشی کش که خالده، مجبوری کارو برای طلعت خانم انجام بده. آش همون آش و کاسه همون کاسه. مشاعره میکنی؟ آخه مذاکره میکنم خانم جون. شما با عوض بشو نیسی بندم ها تسلیم دستا بالا قبول. طلعت خانم کجاست؟ طلعت خانم بفرمایید. سلام، خسته نباشی. ها خوب خوب آره نه من اومدم الان میام. کاری نداری؟ قربانت، خداحافظ. من باید برم خانم چون قتل؟ بله مگه مصطفی نبود الان تلفن کرد؟ خب چرا؟ خب گفت که کشته شده، او کتاب منو بده. الله چوبم بیهنیم کنیم یه مرد بیوه. خب ده خوب ندارد خانم جون که همین الان بابا زنگ زد، هر شما میدون منم میدونم. و حالا این چه کاری هست؟ شما میخواید دوتا پرونده رو در آنی واحد بررسی کنید؟ همون پرونده تعلت خانم رو بررسی کن. اجازه بفرما خانم مارفه. Thank you.
آروم باش، آروم باری چلا. آفرین، بیشی نیمه اصلا ناراحت. آقا من جای نیمه، بیشی من پر بودم، اصلا ناراحت نباش. هیچی نیمه باید نگران باشی. اومده اینجا به خاطر اینچه به تو کمک کنیم عزیزم، برای چه اینقدر بیتابی میکنیم؟ بیا بیا عشق آده پا کن، بیا بیا برای چه الله من هم کارم هم چون اومده اینجا کمکی تو کنیم نیست، تو ناراحتی برای همین اومده اینجا. ببینم سر دو دردم داری؟ گیجم. خب طوری نیست، بازم خدا رحم کرده تو شقیقت نخورده. حالا کامران ببین امو بهتری الان، حالا بهتره؟ ناراحت نباش، آروم باش باری چلا. حالا بگویم چی تو شد؟ وقتی رسیدم در خونه. اینجا کجا بودی تو؟ خونه هم کلاسی. آه. اسمش آیدینه، همیشه میرم خونه آیدینه با هم درس بخونی. کامران چند سال پدر و مادرت جدا شدن؟ 3 ساله. کدومشون رو بیشتر دوست داری؟ فرق نمی کنه. بلو بابا زندگی میکردی ها؟ نه بله بابا. خب حالا خونسر آروم و دقیق تعریف باشه؟ باریشه چشه قاتل بابا پیدا میشه. خب ما سعی میکنیم، من و همکارم برای همین اومده اینجا. یه اصل کار ما همینه. تا تو بگو که چطور شده، دقیق بگو. وقتی رسیدم در خونه دیدم در بازه. خب فکرم بابا یادش زمده درم ببنده. راحت باش، راحت باش. بابام افتاده بود. بعد یه چیزی محکم خورد تو سرم. بعدش یکی دوید تو خیابون. بعد مرده همون که زده بود تو سرم سوار شد و رفت. من داد زدم، کمک خواستم. آی دوست بگیرینش. آی دوست دارم دویدم دنبالش. بله. ببین عزیزم، شک داری یا مطمئنی؟ آقا من کس دیگر باش ندیدم. بسیار خوب. از کنون طرف را هم تو خیابون بعد پیچه نیمن. بعدشم رفتم تا راست. برگشم خونه دیدم همزای همون جمع شدن. فهمیده هم باگه دا شدم. چی زنه پیش؟ چی زنه پیش؟ یعنی بابا داریم خبر بدیم. آقا دست مزن، دست مزن آقا. اثر انگشت قاتل نذاریم ببینه. خبر بدیم. پیداش میکنید؟ میتونیم پیداش کنید قاتل ها؟ گفتم چه پسرم، سعی میکنم. چیزه
حالا شده یه قاتل رو پیدا نکنید. نه من که یادم نمیاد، البته هیچی هم غیر ممکن نیست. خبر دادی آرسان را؟ آره؟ مادرم مادرم بهش خبر دادی؟ نه هنوز. امشب میری پیش اونها؟ بله با هم که نیستشیه. من میری سارت باشو. شما نه، خودم میرم. من باید باهات بیام، میخوام با مادرت صحبت بکنم، بگم چه اتفاقی افتاده. برش برش. انگار ندارد واقعا بمبسته. نه کامران؟ نمیدونم، شاید اشتباه کردم. میای بالا؟ شما یه دقیقه بیای پایین. کامران مادرت هنوز زندگی میکنه؟ نه، با مادر بزرگم. مادر بزرگ من رفته شهرستان مسافرت. سلام. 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 خدا مرگم بده، چی شده؟ سرت چی شده؟ ها؟ ببخشید مزاحم شدیم. من بازپرس آگاهیم، ایشونم همکارم. بازپرس؟ بله. چی شده کامران؟ چی شده؟ حضورتون عرض کنم که ما کامران رو آوردیمش خونه، یعنی ظاهرا از این به بعد باید پیش شما زندگی کنن همیشه. چرا پس به من نمیگین چی شده آخه؟ مامان بابام مرده، بابا رو کشتن. مرده؟ مصطفی چرا ساکتی؟ داشتم فکر میکردم.
فکر میکردی به چی فکر میکردی؟ به قاتل، به مقتول، به چی؟ به بازمانده هاشو فکر میکردم، به پسر بچه که تو اون سن یتیم شده، به زن بیوهی که بیوه تر شده است. مصطفی، من اگه جا تو بودم ها؟ بدونی به چی فکر میکردم؟ آه، به کوچه بمب است. پسر بچه خیلی ترسیده بود. آقا شما فکرشو بکن، وحشتناکه پدر آدم با اون وزن جلو روی آدم و اونم تو اون سن. به نظر من زد و نقیز گفتنش طبیعی بود. شایدم راستی آقا شما چرا قاطع با بچه حرف نمیزدی؟ کنجکاو شده بودم وقتی از شما میپرسید که قاتل با ما دستگیر میکنی، شما میگفتی سعی میکنی. نمیدونم والا مصطفی، تجربه است بیشتر، یه چیز احساسی است مصطفی. تو اون لحظه حسم به میگفت مثلا اینجوری جوابشو بده. کفشو دادم این در بیار بذار تو جا کفشی. این جا کفشی برای کفشست نه برای قشنگی. خیلی خوب بابا را میگه ویلی کنه بفرمایی هم کفشم. اصلا سر شما بیداری موقعشم چه نرفته بخوابی؟ چش فرار بودم دلم شور میزد نمیدونم چرا. یادی به چی جام افتاده حتما خانم جون؟ قضیه چی بود؟ ببین پس دلت برای من ها شعور نمیزد از خانوم جون، کنجکاوی بیدار نگرد داشته. هر جون میخواه حساب خیلی خوب، برای اینکه بخواب یا مقتولی من 50,000 پول دار. سب پس چراغ روشن کن نم چی میگوی؟ حتما با چراغ روشن کنم. شما میخوایی بشنوی بفرم. خوب شو دست کرد. آره یعنی موقع استراحت اون حساب اونجا باید بازپرسی کنیم، اینجا باید بازپرسی پس بدیم. خب میگفتی؟ بله مقتول یه مردی 50 ساله پول دار بوده از خانم جون که قاتل ظاهرن به هوا دوزی رفت از خونشون، ظاهرن بعد با هم دست بیخه شدن، بعد همون موقع فرار با پسر مقتول برخورد میکنه، یه ضربه هم زد سر اون. پدر و مادر 3 سال از چیز هم جدا شدن، پسر با بابای زندگی میکرده فعلا همین. 12 سالشه؟ چی؟ پسری مقتول. ببین خانمی مارفل درست است چون من اولش تون گفتم، ولی تا اونجا که یادم سن و سال پسر حرفی نزدم. نگفتی؟ من دارم میپرسم، میگم 12 سالشه. باسه خانم جون تولد امیر مسعود چیه؟ 24 همی برج 12 سالش تموم. من همش این 14 و 24 اشتباه میکنم.
خانم جون یادم بنداز یه هدیه، نمیخواد اصلا، خودم یه نخمدم دور انگشتم که یادم باشه. دلت برش تنگ شده؟ برای هر دوتاشون. یه سری برو اسفو. چشم، خیلی ممنون از راه نمایتون خانم جون. میخواییم برم اسفان از خانومم عذرخواهی بکنم؟ بله؟ امیر حسین خانی اوسیا، تو پاسپورت خیلی خوبی هستی ولی شوبری خیلی خوبی نیستی یا نبود؟ بله بله، من اخلاقم جنده، من متعفنم، من اصلا لایق خلاف نیستم. خخر من چرا عصبی میشی؟ زنت که نیست که بگو دارم ازش حمایت میکنم. در ثانی من گفتم شوبری خیلی خوبی نبودی، بله کمش که خوب. چی؟ با چی زدست تو سرش؟ چرا شما نمیری بخوابی خانم جون؟ تو سری چی؟ چی چی؟ تو سری پسره؟ لا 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 لا، چه میدونم، حتما با یه میله آهنی چیزی مثلا. چرا میله؟ ای بابا، بابا یارو ظاهرن دوز بوده، میخواسته ظاهرن فرار کنه، باید با یه چیزی میله چیزی میزده تو سری پسره. حالا اگه با بطری هم زده بود شما میگفتی؟ چرا با بطری زده؟ بطری نه، بطری خطرناکه، از خود شیشاش تو سر چشش میره. خانم جون پسر سالمه، چیزیش نیست، شما ناراحت نباش، شما بفرمون بریم بخواب. میخوای صبح تلفن کنم به چه آخر هفته یه دو روز بیان تهران؟ نه خانم جون، موقع امتحانشون است، موقع درسشون است، درسشون وامی مونن، شما بفرمون بریم بخواب. امیر حسین دیگه چی چیه؟ خب هیچ. گفتم بری. چی؟ برای چی بهت گفتم بری؟ به من گفت، نگفتن برم، گفتن سراغ میایم سراغت. چی بهشون گفتی دقیقا؟ من گفتم همون چیزایی که دقیقا 10 بار بهتون گفتم. خب پس برای چی میخوام بیا سراغت؟ سراغ من؟ آره خودت الان گفتی میان سراغت. آهان چه میدونم. خب لابد دوباره میخوان ازم سوال کنن. خب کامران من حواسم جمع نیست، بگو یه دفعه دیگه همه رو تعریف کن. برای چی؟ همونایی که 10 بار براتون گفتم دقیقا، لابد دوباره میخوان ازم بپرسن. بفرمایید. خیلی ممنون. ببخشید مزاحم شدم. خواهش. کامران کجاست؟ کامران همینجاست.
کامران کامران سلام. سلام، حالت خوبه کامران؟ بله. بفهم بفهم اینجا بشه. خب سرت چطوره؟ بهتر شده؟ یه کمی بله. بفهم. خب آقا کامران، میخوام از اول تعریف کنی چی شد. دوباره؟ من که داخل همه رو براتون یه بار تعریف کردم. آره دیشب چون حالت زیاد خوب نبود، من میخوام از اول بگی این دفعه بنویسم. نخواستم دیشب مزاحمت بشم. دیشب که از خونه همکلاسی ما آیدین اومدم بیرون، وقتی رسیدم در خونه دیدم در بازه. خب فکر کردم بابام یادش رفته در رو ببنده. بعد رفتم تو در رو بستم، یه دفعه صدای داد شنیدم. بابام بود. صدا بابام بود. خب کمک میخواد. بعد رفتم تو، دیدم نشه بابام افتاده زمین. بعد یه چیزی محکم خورد تو سرم. بعد یکی دایی تو خیامون بعد سوار ماشین شد و رفت. من بهش نرسیدم. بعدش وقتی برگشتم خونه دیدم همسایه ها جمع شدن. فهمیدم وقتی داد زدم همشون اومدن تو خونه. ولی کامران همسایه ها ندیدن کسی فرار کرده باشه، ماشینی رفته باشه. خب منم درست حسابی ندیدم، هوا تاریک بود. بعدم من همسایه ها هایت همه چیزو ببینن. کامران اون کسی که زد تو سرت فکر میکنی اصلا دیدیش؟ بله دیدمش. دیشب که فکر کردم دیدم میشناسمش. کی بود؟ جمشید کارگر بابامه. قبلا تو نمایشگاه بابام کار میکرد، قبلا همین چند وقت پیش. بعد وقتی داشت میدوید من دیدم اینجوری شلوار شد، اینجوری کشید بالا. فقط همین؟ بله این عادتشه، همیشه این کارو میکنه. بعد کلن از دویدنش، از اندامش، از هیکلش شناختمش. تازه دیروز صبح آمده بود با بابام داشته دعوا میکرد. یه دست خالی نمیره دیگه. آره هر چیزی خواستی با من. آره قربونت. سلام سلام علیکم. آقا تعطیله. آره بله قربان. بفهم هم بفهم. ببین خودم بعدم بهت زنگ میزنم. بفهم بچه چای بیا. با آقا جمشید کار دارم. آقا جمشید مدتیه بیرونش کرد. خب حالا من کجا میتونم پیداش بکنم؟ نکنه تو قضیه قفل سبزین پاشگیره؟ بله احتمالاً. البته نه جناب سروان، اون فزرتی؟ نه اولدارم پولدارم زیاد میکنه، ولی نه اهل این کارا نیست. حالا کجا میتونم پیداش کنم؟ گفتم بیرونش کردی. سر چی شد که بیرونش کردی؟ والا واقعیتشو که بخواین سر قضیه یک کادیلاک 85 بود. چه رنگی بود این کادیلاک؟ توسی. آقا من میگم اصل قضیه رو بگو. شما میگی کادیلاک 85 95. میگم برای چی بیرونش کردی؟ جان سرون شما اصل قضیه رو میخوام. من دارم میگم اصل قضیه اینه که بیرونش کردی. خب حالا کجا میتونم پیداش کنم؟ آقا نگفتی به ما. والا واقعیتشو بخواهی از برای بچه ها شنفتم. کار دلالی و دلار و کپون و دوا و مواد؟ نه جناب سروان، آمپول، قرص، اینجور چیزا.
گفتی دیروز کجا بودی؟ همین جایی که امروز بودم، کارم اینه. و خونه سبزینه نرفتی؟ خونه سبزینه؟ هم که تونم آشکاش کار میکردی یا؟ راستی، چرا بیرونت کرد؟ کی؟ اون ضربه رو با چی زدی تو سر پسر سبزینه؟ من؟ بخیر من. جناب خدا گواهی که من نکشتمش، من بیگناه. میگه کسی هم کشته شده. رفته بودم دم نمایشگاه که ببینمش. دیدم آگهی فوتش روی دره. این دوتا مقوله سان، فوت یا قط؟ از ترسم دیگه نرفتم تو نمایشگاه. اما کسبه دور و بر گفتن که کشته شده. آخرش هم ما نفهمیدیم دیشب و دیروز تو کجا بودی؟ من دنبال یه لقمه نون، دنبال بدبختی. آقا مثل این که باید بریم سراغ کامران سبزینه، شاهد ماجرا، نه؟ بابا به خدا من نکشتم، من نکشتم. آره صبحش رفتم خونش که مجبورش کنم پول اومده. داد و بیداد کردم، میخواست تلفن بزنه کلانتری، منم زدم بیرون. همین. شبش چی؟ دوباره رفتی سراغش؟ نه؟ من؟ دوباره میگه من؟ آره رفتم، ولی هرچی زنگ زدم کسی در رو باز نکرد. وقت تو سرت انداختی پایینا برگشتی ولی؟ آره به خدا. میگه نرفته بودی تهدید عمل کنی؟ نه آره من نکشتم، اصلا نرفتم تو، یعنی در باز نشد که برم تو. وقفه سرش دیدی؟ موقعی که داشتم میرفتم تو خونش اون داشت میرفت بیرون. شب چی؟ ندیدیش؟ من؟ دوباره میگه من. آقا مصطفی باور کن اجه نمایش سیاه بازی بودا و ایشون هی میگفت من مبارک برمیگشت بهش میگفت نیم من. وقت شما اون وسط چی کار میکردی؟ نه جواب بده چی کار میکردی؟ خب آره دیگه عزیزی من تو پس چی؟ آقا مصطفی شما انگار پیشنهاد کردین که کامران بیاد. بله؟ بله بله دیگه باید بیاد. میخوای منم باهاش بیام؟ نه احتیاجی نیست واقعا، فقط یه چند دقیقه با مظنون روبرو میشه. قاتل؟ ظاهرا اینو قاتل رو دستگیر کردی؟ ظاهرا اینطور وقتا آقای حسین میگه ظاهرا، شاید احتمالا. امیدوارم که با کامران روبرو میشه صریح اعتراف کنه. کامران خدا حافظ.